توم چپ راست چپ راست چپ راست چپ. آها آها زیاد زدی. 1 2 3 4 5 6 7 8. خوبه دستتو تو نیار. باریکلا. کمه. 1 2 3 نه. بعد از توم چیه؟ چپه. اینجا. 1 2 3 4 5 6 7 8. کمه. بشمر بشمر. 1 2 3 4 5 6 7 8 برو. 1 2 3 4 5 6 7 8. آها یه بار دیگه. اب نداره برو برو. بوم بوم بوم. آها کی خسته شده؟ سرعت رو بریم بالا. نه زیاد ما میسونشون. عالیه آفرین. سازو بیار پایین. آها تندش نکنی. بیشتر بکش. همدیگرم گوش کنید. داره تون میشه الان. من نمیفهمم کی داره تون میکنه.
تمیز. روم راب باب باب.